بابا حرف بابا. دوستان ما اینجاییم برای حل مشکل. اول خانم لطف کنم مشکلشون رو بگن. آقا جون ظرف میشورم نمیبینه، حتی سالی یه شاخه گل نمیگیره، حتی شبا هم پیش من نمیشینه، میگم فیلم ببینیم نمیبینه. بابا ساعت 3 صبح خیلی دیره، چرا این خانم مفهومو نمیگیره؟ مردا خستن بعد کار، خو غیر اینه آدم در این خونه رو گل بگیره. بیا اینم آخر همه حرفاش. دوست من یه تفاوت خیلی بزرگ بین خانم ها و آقایون هست. خانم ها جزئی نگرن، آقایون کلی نگر. شما میتونی با چیزهای کوچیک خیلی راحت خانومتو خوشحال بکنی. آقا اینا شعاره، لابد ویلای کوچیک. نه نمیخوام. ماکسیمای کوچیک. نه نمیخوام. محصولات روتین. نه بابا فقط طلای کوچیک. خانم اجازه بدین. توی خانم‌ها این مشکل خیلی رایجه. اگر چیزی نیاز دارین لطفا مستقیما با همسر خودتون بیان بکنید. مردها خیلی وقتا متوجه منظورتون نمیشن. آها فهمیدم، پس مستقیم میگم. لطفا همین الان راحت خواستم. الان طلا میخوام. بابا پول ندارم. بابا طلا میخوام. خانم اینطوری نه. فقط طلا میخوام. آقا یه چیزی بگو. طلا میخوام. سرکار خانم. طلا میخوام. واسه برات میگیرم. طلا میخوام. خب خدا رو شکر مثل که جلسه قبلی به توافق رسیدین. آقای دکتر خدا بهتون خیر و برکت بده. مشکلات حل شد ان شاء الله. چند وقت بوده این پیج نورگلد رو میدیدم، این طلاهای زیر 900 تومن، طلاهای ظریف اجرت مناسب، خیلی دلم میخواست. بعد طرای اختصاصی داشتن دیگه، خلاصه فهمیدم چجوری باید به همسرم بگم. آقای دکتر من کاری ندارم ولی واقعا قیمتاش مناسب بود. دست داد نکنه. خدا رو شکر. به هر صورت یه نوع سرمایه‌گذاری هم هست دیگه. بله به خانمای سرزمینم هم توصیه میکنم از این به بعد همه چی رو به همسرشون مستقیم بگن.